نقشه‌های ناوبری هوایی کشورمان برای نخستین بار در هر شیت یا برش تولید شده است. نسخه های قبلی این نقشه مربوط به بیش از 40 سال پیش و تولید کشور آمریکا بود. اما با تلاش متخصصان امور هوانوردی کشورمان، نقشه های ناوبری هوایی بومی سازی شد. نقشه های ناوبری هوایی شامل اطلاعات عوارض توپوگرافی و هوانوردی، جهت، فاصله، حداقل ارتفاع مسیرهای هوایی، فرکانس دستگاه‌های ناوبری و مشخصات مناطق نظامی است. خوشبختانه یکی از اولین کشورهای منطقه خاورمیانه و شمال آفریقا هستیم که تونستیم این نقشه رو تهیه بکنیم. پروژه بعدی پروژه بانک اطلاعاتی دیجیتال موانع کشور هستیم در 400 که کلیه موانعی که در هوانوردی کشور تشکیل دارن به صورت دیجیتال در این بانک اطلاعاتی گنجونده شده. مدیریت اطلاعات هوانوردی به عنوان مبنا و اساس عملیات پرواز، هسته و مرکز فعالیت‌های هوانوردی و مدیریت ترافیک هوایی محسوب می‌شود. این نقشه‌ها کمک می‌کنه به خلبان برای درک بهتر از موقعیتش و فضایی که پرواز می‌کنه تا بتونه بهتر مسیر خودش رو پیدا بکنه و حتی اگر مشکل ایجاد شد بدونه که تا چه ارتفاعی میتونه پایین بیاد تو منطقه. اطلاعات خیلی بیشتر از قبل رو در اختیار خلبان میگذاره. پروازهایی که با دید انجام میشه، پروازهای آموزشی، از دستگاه ناوبری استفاده نمیکنن و صرفا با توجه به عوارض طبیعی و مصنوعی زمین و راهها و جاده ها استفاده میشه. قطعا با توجه به اینکه بعد از 40 و اندی سال اینا آپدیت شده و به روز شده، کمک شایانی میکنه در ناوبری درست و صحیح هواپیماها. نقشه راه‌های هوایی کشور از الزامات الحاقی شماره 4 کنوانسیون شیکاگو است. طراحی و اجرای این نقشه‌های هوانوردی که کار گروهی متخصصان داخلی کشورمون هست، 6 ماه زمان برده.